سلام دوستان، به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در مورد مواد غذایی مفید برای دیابت نوع 1 و 2 و اینکه تأثیر اون بر بدن چه فواید مفیدی رو به همراه داره ویدیو رو براتون تهیه کرده ایم. در این ویدیو بهترین 15 غذای مفید برای افراد مبتلا به دیابت نوع 1 و نوع 2 رو معرفی می‌کنیم و برای شروع از تخم مرغ شروع می‌کنیم. شماره 1: مصرف منظم تخم مرغ خطر ابتلا به بیماری‌های قلبی رو کاهش میده. تخم مرغ‌ها التهاب رو در بدن کاهش میدن و همینطور حساسیت به انسولین رو بهبود میبخشن. از فواید دیگر تخم مرغ اینه که HDL رو افزایش میدن و اندازه و شکل کلسترول بد رو تغییر میدن. طبق یک مطالعه در سال 2019 خوردن یک صبحانه کم کربوهیدرات پرچرب تخم مرغ به افراد مبتلا به دیابت کمک میکنه تا سطح قند خون خودشون رو در طول روز مدیریت کنند. سعی کنید هر روز صبحانه بخورید. همینطور در تحقیقات قبلی مصرف تخم مرغ رو با بیماری‌های قلبی در دیابت مرتبط دانستند و با این حال بررسی‌های اخیر در تحقیقات نشان داده که خوردن 4 تا 6 تخم مرغ در هفته به عنوان بخشی از یک رژیم غذایی مغذی برای دیابت بسیار مفیده. همینطور برخی تحقیقات هم نشان داده که خوردن تخم مرغ ممکنه خطر سکته مغزی رو هم کاهش بده. میرسیم به شماره 2: سبزیجات با برگ سبز هستند. سبزیجات برگ سبز دارای مواد مغذی بالایی و کالری کمی دارند. این تعجب آور نیست چون کربوهیدرات ها قابل هضمن و کربوهیدرات های جذب شده توسط بدن رو بارگیری میکنند. بنابراین سطح قند خون رو به طور قابل توجهی تحت تاثیر قرار میدن. در حال حاضر بسیاری از ویتامین ها و مواد معدنی از جمله ویتامین C در اسفناج، کلمپیچ و برخی دیگر از سبزیجات برگدار یافت میشه. همینطور ویتامین C یک آنتی اکسیدان قوی و ضد التهابه که افزایش مصرف غذاهای غنی از ویتامین C در واقع میتونه به دیابتی ها کمک شایانی بکنه تا سطح ویتامین C خودشون رو افزایش بدن و در این حال التهاب و آسیب سلولی رو به حد اقل برسونن. برسیم به شماره 3: آووکادوست. آووکادو کمتر از 1 گرم قند داره، کربوهیدرات های بسیار کمی داره ولی دارای فیبر بالا و چربی سالمیه. برای همین قند خون رو افزایش نمیده. مصرف آووکادو با یک رژیم غذایی سالم بهترین کیفیت رژیم غذایی است و یک میان وعده عالی برای افراد مبتلا به دیابته. به خصوص از اونجایی که چاقی خطر ابتلا به دیابت رو افزایش میده، ولی آووکادو هنوز هم یکی از بهترین غذاها برای افراد مبتلا به دیابته و افراد مقاوم به انسولین و پیشگیری از دیابت کمک شایانی میکنه. آزمایشی در سال 2019 بر روی موشها نشان داد که یک مولکول چربی به نام B10 فقط در آووکادو یافت میشه. همینطور در صورت هر گونه مشکل اکسیداسیون مضر در ماهیچه‌ها مهار میکنه و در نتیجه دیابت رو کاهش میده. میرسیم به شماره 4: حبوبات میباشه. لوبیاها ارزان و مغذی هستند و دانه‌های سویا سرشور از ویتامین B هستند که به شما به مواد معدنی مانند کلسیم، پتاسیم، منیزیم و فیبر که تقریبا همه دیابتی‌ها به فراوانی به اون نیاز دارند رو تامین میکنه. حبوبات دارای شاخص گلیسیمی بسیار پایینیه که برای مدیریت دیابت بسیار مهمه. بنابراین اگه مبتلا به پیش دیابت یا مقاوم به انسولین هستید، حبوبات رو در حد اعتدال مصرف کنید. در یک مطالعه شامل بیش از 3000 شرکت کننده که در معرض خطر بالای آزمایشی انجام شد و وقتی که این افراد حبوبات مصرف می‌کردند کمتر در معرض ابتلا به دیابت نوع 2 بودند. میرسیم به شماره 5: دانه چیا میباشه. مصرف صحیح این دانه در بیماران دیابتی تأثیر فراوانی داره چون سرشار از فیبر و کربوهیدرات‌های قابل هضم بسیار کمی داره. در واقع 11 گرم چیا از 12 گرم کربوهیدرات این دانه موجود در یک وعده 28 گرم فیبر وجود داره که تأثیر ناچیزی بر سطح قند خون میذاره. فیبر قادر سطح قند خون رو با کاهش سرعت حرکت غذا در روده و نحوه جذب اون کاهش بده. دانه چیا میتونه به
به شما در حفظ وزن هم کمک میکنه، زیرا فیبر گرسنگی رو مهار میکنه و به شما احساس سیری میده. از دانه چیا برای صبحانه هم استفاده میشه و همینطور میتونه به کنترل گلوکوز شما در تمام روز هم کمک بکنه. مطالعه بر روی 77 بزرگسال مبتلا به دیابت نوع 2 که اضافه وزن داشتند انجام شد و نشان داده شد که آنها با خوردن دانه چیا کاهش وزن چشمگیری رو به دست آوردند. همینطور به حفظ کنترل قند خونشون هم کمک کرد. دانه چیا به کاهش فشار خون و نشانگرهای التهابی هم کمک میکنه. شماره 6 ماهی‌ها هستند. سعی کنید ماهی‌های پرروغن رو انتخاب کنید، مانند ساردین، شاماهی، آنچوی و سالمون. افراد دیابتی که با مقدار بالای اسیدهای چرب امگا 3 نوع EPA و DHA در رژیم غذایی خودشون مصرف میکنن تغییرات مفیدی رو مشاهده کردند، به خصوص در افراد دیابتی زمانی که ماهی‌های آزاد صید شده رو بیشتر مصرف میکردن. افرادی که به طور منظم ماهی‌های چرب میخورن کمتر به معرض خطر ابتلا به حادثه قلبی کرونری، حملات قلبی و سکته مبتلا میشن. خوردن ماهی چرب حتی ممکنه به تنظیم قند خون هم کمک بکنه. آزمایش روی 68 بزرگسال مبتلا به مشکلات وزنی یا چاقی انجام شد و در آن مطالعه دریافتند افرادی که ماهی چرب مصرف می‌کردند نسبت به افرادی که ماهی مصرف نمی‌کردند قند خونشون پس از غذا به میزان قابل توجهی کاهش یافته بود. ماهی همچنین منبع عالی پروتئین با کیفیت بالاست که شما رو سیر نگه می‌داره و به ثابت نگه داشتن سطح قند خون کمک میکنه. شماره 7 ماست یونانیه. یک مطالعه طولانی مدت که در واقع شامل داده‌های سلامتی بیش از بر روی 10,000 نفر انجام شد نشان داد که خوردن ماست، به خصوص ماست یونانی، به صورت روزانه با 18% کاهش خطر ابتلا به دیابت نوع 2 مرتبط بود. چون ماست به کاهش وزن و ثابت نگه داشتن سطح قند خون به دلیل پروتئین بالا و محتوای چربی بالاش کمک میکنه. ماست و سایر غذاهای لبنی کاهش وزن افراد مبتلا به دیابت نوع 2 هم کمک میکنه و البته میدونیم که ماست حاوی کلسیم بالا و پروتئین زیادی است که نوعی اسید به نام اسید لینولئیک مزدوج که در واقع میتونه احساس سیری و طولانی تری در شما به وجود بیاره رو داراست. ماست یونانی حاوی 6 تا 8 گرم کربوهیدرات در هر وعده است که بسیار کمتر از ماست معمولی میباشه. توجه داشته باشید که ماست یونانی سرشار از پروتئینه، بنابراین به شما در کاهش وزن هم کمک میکنه. میرسیم به شماره 8 آجیل ها هستند. آجیل حاوی فیبر و برخی از اونها نسبت به بقیه کربوهیدرات های کمتری دارند. آجیل التهاب رو کاهش میده و سطح قند خون رو پایین میاره که یک نشانگر طولانی مدت 3 ماهه برای مدیریت قند خونه. در مطالعه در سال 2019 بر روی 16 نفر مبتلا به دیابت نوع 2 نشان داده شد که مصرف آجیل درختی مانند گردو و بادام و فندق پسته باعث کاهش دیابت میشه. برسیم به شماره 9 سبزیجات هستند. سبزیجات مخصوصاً بروکلی که به تنظیم قند خون کمک میکنه، یک مطالعه نشان داد خوردن جوانه یک کلم بروکلی به معنای واقعی سطح قند خون رو کاهش میده. بنابراین اگه نمیدانستید که غذا داروست میتونید بروکلی رو به عنوان دارو استفاده کنید. هر روز عصر همراه با گوشت معمولی خود و یا هر پروتئین دیگری که به سطح قند خون شما کمک میکنه مصرف کنید. شماره 10 روغن زیتون خالص و بکره. روغن زیتون حاوی اسید اولوئیک نوعی چربی تک غیر اشباست که دارای خواص آنتی اکسیدانی است و به معنای واقعی کلمه کنترل قند خون شما رو درست مانند یک دارو بهبود میبخشه. همینطور سطح تریگلیسیرید رو بعد از غذا تنظیم میکنه. این موضوع برای افراد مبتلا به دیابت مهمه، زیرا سطح قند خون و سطح تریگلیسیرید در بیشتر مواقع به طور همزمان مشکل ایجاد میکنه. اسید اولئیک در واقع هورمون GLP رو تحریک میکنه. بنابراین میتونید از روغن زیتون به عنوان دارویی برای بهبود عملکرد هورمون GLP خود استفاده کنید و آنتی اکسیدان ها نیز در روغن زیتون فراوان هستند.
یکی از این آنتی اکسیدان ها به نام پولوفنول ها عملکرد فوق‌العاده‌ای در بدن انجام میده که باعث کاهش التهاب میشه و از سلول های پوشاننده رگ‌های خونی محافظت میکنه. پولوفنول ها از شما در برابر کنه و حتی به کاهش فشار خون هم کمک میکنه، زیرا روغن زیتون خالص و تصفیه نشده آنتی اکسیدان ها و سایر ویژگی های مفید خودشون رو حفظ میکنند. اگه میخواهید انتخاب کنید که کدام روغن زیتون رو مصرف کنید، به سراغ روغن زیتون خالص و تصفیه نشده از یک برند معتبر بروید. بسیاری از روغن‌های زیتون حاضر در فروشگاه‌ها با روغن‌های ارزان‌تر ترکیب میشن که اونها رو بی‌خواص میکنه. شماره 11 دانه کتانه، سرشار از چربی‌های امگا 3 سالم برای قلب و فیبر و سایر ترکیبات گیاهی منحصر به فرد. به عنوان مثال حاوی لیگنان هاست که بخشی از فیبر نامحلول رو تشکیل میدن و در واقع به کاهش خطر بیماری قلبی که بیشتر دیابتی‌ها از اون رنج میبرند کمک میکنه. این دانه به بهبود مدیریت قند خون نیز کمک میکنه. 25 کارآزمایی تصادفی ارتباط قابل توجهی بین مکمل‌های کاهش گلوکوز رو نشان داده. دانه واقعاً برای قلب، روده و دیابت مفیده. حاوی مقدار زیادی فیبر ویسکوزه که سلامت روده، حساسیت به انسولین و احساس سیری رو بهبود میبخشه. شماره 12 سرکه سیبه. سرکه سیب و هم سرکه معمولی در واقع فواید زیادی دارند. به عنوان مثال سطح قند خون رو پایین میارن. با وجود این سرکه از سیب درست میشه و قند موجود در میوه به اسید استیک تخمیر میشه. سعی کنید در هر وعده غذایی خودتون سرکه سیب رو در رژیم غذاییتون مصرف کنید. اگه تصمیم دارید که سرکه خالی مصرف کنید، ممکنه اون رو کمی با آب رقیق کنید و مقداری آب لیمو یا چیز دیگری برای خوش‌طعم‌تر کردن اون بریزید. معمولاً سرکه سیب رو در سالادها استفاده میکنن. میرسیم به شماره 13 انواع توت‌ها هستند. توت فرنگی، شاتوت، زغال اخته سرشار از آنتی‌اوسیانین ها هستند که آنتی اکسیدانایی هستند که به اونها رنگ قرمز میدن. بنابراین اگه میوه رنگ و رنگ میبینید سراغ اون برید، از اون بیشتر مصرف کنید. پرلاتین ترکیبات گیاهی مفید دیگری است که خواص آنتی اکسیدانی داره. در مطالعه در سال 2017 مشخص شد که مصرف پولوفنول های توت فرنگی و کرنبری به مدت 6 هفته در واقع حساسیت به انسولین رو در هیدرات‌ها بهبود میبخشه. مصرف یک وعده توت‌ها حاوی بیش از 100% مصرف توصیه شده روزانه ویتامین C بدن رو تأمین میکنه. میرسیم به شماره 14 که سیر میباشه. سیر با توجه به اندازه کوچک و کالری کمش خواص فوق‌العاده‌ای داره. در بسیاری از مطالعات نشان داده شده سیر برای کمک به مدیریت گلوکوز، تنظیم کلسترول و حتی مدیریت فشار خون فواید مفید رو به همراه داره. یک کپه سیر حدود 3 گرم وزن داره که میتونید روزانه مصرف کنید. میرسیم به شماره 15 کدو میباشه. بسیاری از مردم کدو حلوایی رو دوست دارن. البته انواع مختلفی از کدو حلوایی در بازار وجود داره که یکی از سالمترین سبزیجات موجوده و غذای سیر کننده است و معمولا دارای شاخص گلیسمی پایین و کالری نسبتا کمه. کدو مانند اکثر سبزیجات دارای آنتی اکسیدان های بالایی هستند. کدو همچنین حاوی قند کمتری نسبت به سیب زمینی شیرینه. بنابراین میتونید اون رو به جای سیب زمینی شیرین جایگزین کنید. همینطور پلیساکاریدهای موجود در کدو در مطالعه نشان داده شده که تحمل گلوکوز و حساسیت به انسولین در بدن رو بهبود میبخشن و در نهایت سطح گلوکوز رو کاهش میدن. اگرچه تحقیقات انسانی زیادی انجام نشده، حیوانی نشان میدهند کدو میتونه سطح قند خون رو سریعا کاهش بده. دوستان از شما تشکر میکنیم که تا آخر این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو لایک کنید، چون لایک کردن شما باعث میشه افراد بیشتری این ویدیو رو تماشا کنن. همینطور عضو کانال ما بشید و فراموش نکنید گزینه زنگوله رو انتخاب کنید تا ویدیوهای ما رو دریافت و تماشا بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.